سازمان موسوم به خط نو کمپاین اهدای خون به زخمی‌های جنگ را به روز سه‌شنبه در کابل آغاز کرد. فهیم صدیقی رئیس این سازمان در مورد چگونگی این کمپاین چنین گفت: ما تا ساعت 8 شام اینجا خواد بودیم و شهروندان افغانستان اینجا خواد آمدن، خون اهدا خواد کردن و فردا که 10 محرم است ما هم برنامه اهدای خون را داریم که از ساعت 7 صبح آغاز میکنیم الی 7 شام. در این حال افرادی که به هدف اهدای خون به پارک زرنگار شهر کابل گرد هم آمده بودند خواستند تا شماری از افراد اهل تشیع به جای ریختاندن خونشان در مراسم روز عاشورا خونشان را به کسان اهدا کنند که به آن نیازمندند. امام حسین علیه السلام تنها از یک مذهب نیست، از تمام مسلمان است. باید خون بدن که نیروهای امنیتی ما ضرورت دارن، مریض هستن و خون ضرورت دارن. ما بدگی جوانایی است که هر جوانی که صحتمند است باید بیاید به هموطنان خود، به پلیس خود، به اردو خود، به امنیت ملی خود خون بده. یکی از سربازان نیروهای خاص قوای امنیتی افغان نیز برای اهدای خونش به زخمی‌های جنگ به این کمپاین آمده بود. با برادرای ما که امروز در خط نبرد قرار دارند، چی در ولایت هلمند است، چی در ولایت قندوز است، چی هم در ارزگان است، ما آمدیم اینجا خون ادا کنیم به او برادرای ما که امروز واقعیت زخمی هستند. مقابل این ملت اونا دفاع میکنن، اونا شهید میتن روزانه، اونا زخمی میتن، ما هم آمدیم که خون ادا کنیم. این در حال است که در چند ماه اخیر در ولایت‌های مختلف افغانستان بخصوص در ولایت‌های کندوز، هلمند، بغلان و ارزگان درگیری‌ها شدت یافتند و در نتیجه آن شماری از نظامیان و غیر نظامیان زخمی شدند.